سلام مبارکس دوستاشتنی مستر کارچی هستم و خوش اومدین به یک ویدیوی تاپ 10 دیگه که توی این ویدیو قراره ارزم به خدمتون تاپ 10 بیلدینگ های بازی رو بگیم. یک نکته خیلی کوتاه از اول بهتون بگم و بعد بریم سراغ ادامه ویدیو. رفقا خیلیاتون دارید میگید که اون تیکه اول رو نذار، یعنی اون بحث آنچه خواهیم دید و نذار. خب و منم گفتم چشم، یعنی کامنتایی که دارم میبینم کامنتاییه که تعدادش زیاده، مثلا اگه در حد یه نفر دو نفر بود میگفتم خب حالا یه نفر دو نفر بسازن یا اون یه تیکه رو رد کنن، ولی میبینم خیلیاتون دارید کامنت میذارید یا تو پی وی بهم بحث انتقادات و پیشنهادات بهم میگید آقا اون یه تیکه اولو نذار. گفت میخوایم بگیم چشم، یه مدت میخوایم همینجوری ویدیو بذاریم، احترام بذاریم به همه مخاطبامون. اونایی هم که موافقن خواهشم به خاطر این تعداد رفیقایی که گفتن نذار چند وقتی رو کوتاه بیان. البته میدونم خیلیاتون رد میکنید برای اینکه ویدیو براتون نمیخواید بیمزه بشه، ولی خب حالا بر حسب احترام ما میگیم چشم. میخوایم بریم سراغ تاپ 10 ارزم به حضور منور تمام حضرات بیلدینگ های بازی از 10 تا 1. کلن رفقا 13 تا بیلدینگ تو گیم داریم که الان میخوایم بررسیش کنیم. این یه دونش، این دوتاش دیگه، اینجا این سه تاش، این چهار تاش، 5 6، نه این بیلدینگ نیست، این تروپه. 6 نکنید رفقا، این تروپه بیلدینگ نیست. این 6 تا، 7 8 9، ارزم به حضور شما 10 11 12 13. 13 تا بیلدینگ داریم که از این 13 تا بیلدینگ میخوایم، خیلیاتون میدونید خب اون ستایی که میدونید توی تاپ 10 نیست و دیگه همتون میدونید دیگه. بذارید بهتون بگم همین اول کار، نه بهتون نمیگم چرا بگم، ستاشو قاعدتا میدونید که نیست خب، ولی ما میخوایم تاپ 10 رو بهتون بگیم و با توجه به این اسپل جدیدی که اومده تو گیم رتبه بندی کردم حالا با کمک علی. امیدوارم که نظر، بازم میگم نظر شخصی من، شاید شما مخالف باشید. با علی لایت هم که صحبت میکردیم میگفت بیلدینگ یه چیزیه که نسبت به ترکیب انتخاب میشه، ولی ما نظراتمون رو میگیم. این دیگه شاید مثلا میگم به عنوان مثال، شاید تسلا به عنوان مثال میگم تو رنگ 1 اگه باشه اصلا تو ترکیب شما جواب نباشه، ولی ما میخوایم رتبه بندی کنیم از 10 میایم تا 1 که 10 بیلدینگ بازی که میتونه بیلدینگ خیلی خفنی باشه و هم حالت دفاعی داره هم کلی به تو کمک میکنه بچه ها، کالکتوره. شاید الان خیلیاتون بگید نه آقا کالکتور دیگه با این اسپل جواب نیست. بله میدونیم جواب نیست، ولی اسپل بیلدینگیه که میتونه توی 10 بیلدینگ قرار بگیره و رتبه 10. چراش هم بهتون میگم، هم بهتون اکسیر میده هم بیلدینگ دفاعیه، چون هیت پوینتش بالاست، تقریبا 1500 هیت پوینتش تو لول 15، 1500 خورده ایه که هیت پوینت کمی هم نیست. بریم سراغ نهمین، من اینجا نوشتم نهمین بیلدینگ بازی که به شدت خفنه، به شدت خفنه، یعنی یه چیز عجیب و غریبیه، حتی میتونست تو رتبه های بالاتر قرار بگیره، ولی نسبت به کارایی که روبروی نیروها داره همینجایی هم که هست به نظرم حالا نهایت یه رتبه بره بالاتر، مثلا بیاد تو 8، ولی رتبه 8 جایگاه خودشو داره رفقا. اونم هیچ کارتی نیست جز گوبلین کیج، که رفقا گوبلین کیج اگر از توی همون کیجش هم یه خلط پرت میکرد میتونیم بگیم سوپرترین بیلدینگ بازی میشد، ولی چون مثلا میگم فقط صرفا جهت کشوندن وین کاندیشن رو وسط زمینتونه
زیاد کارایی نداره، یعنی نمیتونه رتبهش بره بالاتر نسبت به بیلدینگ های دیگه. بریم سراغ هشتمین بیلدینگ که میتونست جز ستای اول باشه، میتونست جز ستای اول باشه، ولی با توجه به اسپل جدید و با توجه به تاور تروپ جدید یعنی دگر، عملا همین جا هم جاش عالیه، اونم تومستونه. بچه تومستون یکی از بیلدینگ های بازی قبل از اومدن تاور تروپس دگر بود، جلوی کانونر که خدایی داشت میکرد. ولی عرضم به خدمتون با اومدن دگر عملا کارایی نداره، من اینکه شانس بیارید نیروتون بیفته جلو اون اسکلتا بیفته پشت شارجش خالی بشه یارو مجبور بشه اکسیر بیشتر خرج کنه، در غیر این صورت بیلدینگی نیست که دیگه جواب باشه، مخصوصا ما این اسپل جدید که دیگه عملا جواب نیست. بریم سراغ هفتمین بیلدینگ که این بیلدینگ هم میتونست جز ستای اول باشه، یعنی این بیلدینگ و تاور تومستون میتونست جز سه چارتای اول باشه، ولی میگم با توجه به این علاوه بر اینکه خودش گیجه، خودش کارت گیجیه، یعنی خیلی ایزی میتونید بلاکش کنید، یعنی به وین کاندیشنتون کار نداشته باشه، ولی دیگه با اومدن این اسپل دیگه هیچ کارایی نداره، اونم اینفرنو تاوره رفقا. چرا میگم کارت گیجیه؟ مثلا میگم طرف دوبار شما با بیلدینگ با اینفرنو تاور حریف رو دفاع میکنی، دفعه سوم دیگه یارو قرار نیست اینجوری به تو باج بده، یا از وسط رودخونه یه نیرو میندازه که گیجش کنه، از بلاکش کنه نسبت به این به رین کاندیشنتون، یا زب میزنه، یا هزار تا ماجرای دیگه. به خاطر همین میگم رتبهش اینجا رتبه اوکیه. بریم سراغ ششمین بیلدینگ بازی که بازم میگم اینا با توجه به نرف و بافا، یعنی با توجه به بالانسا تاور تروپس جدید و اسپل جدید ما اومدیم این رتبه بندی رو انجام دادیم، اونم کارت مورتار رفقا. اِوولوشن مد نظرمون نیست به هیچ عنوانا، خود کارت اصلیت کارت، کارت اصلی مد نظرمونه، هرچند این اِوولوشنش نرف خورده خب، ولی در کل اِوولوشن کارتا مد نظرمون نیست. اینم ششمین کارت بازی. پس یک بار دیگه رتبه 10 کالکتور، 9 گابلین کیج، 8 تومستون، 7 اینفرنو تاور و 6 مورتار. بریم سراغ پنجمین کارت ساختمون بازی که شاید خیلیاتون مخالف باشید. یه نکته هم بگم تو بحث این اوورریتد و آندرریتد، مثلا تو بحث آندرریتد میگفتن بابا چی داری میگی ویزارد اصلا تو بازی نیست، بچه ما مد نظرمون بازی نکردن با اون کارت نیست، اگه بخوام اونجوری کنیم که میگیم کلون اولین کارته، مد نظرمون اینه یک کارتی ببینید آندرریتد دقت نکردی تو اون ویدیو، بازم میگم آندرریتد یعنی کارتی که بهش توجه نمیشه ولی کارت خوبیه. ویزارد کجا کارت خوبیه؟ کسی بخواد ویزارد برداره با 5 اکسیر جلاد برمیداره با 5 اکسیر که نه با فایر لاگ میفته نه با لایتنینگ میفته، فقط با راکت میفته. پس مد نظرمون تو اون ویدیوی آندر ریتد بی انتخاب نکردن یا استفاده نشدن از کارت نیست، آندر ریتد یعنی کارتایی که شما استفاده نمی کنی ولی کارت خوبیه، اوور ریتد یعنی کارتایی که داره زیاد از اندازه استفاده میشه ولی کارت خفنی نیست. یه عده گفته بودن کجا میگی کارت خفنی نیست، این فینکس سرویس کرده ما رو، فینکس باف نشده اگه میبینید استفاده میکنن ازش، به خاطر تاور تروپ دگره و الا خودش کارایی نداره، چرا قبل از دگر کسی باش بازی نمیکرد؟ اینا رو قاطی نکنید. اینم دارم میگم بچه نظر ماست، شما شاید زمین تا آسمون فرق کنه، خب این نظرتون کاملا چیزه منطقیه. بریم سراغ 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6 کارت، یعنی کارت 4م یا 5م نمیدونم، تسلا رفقا، کارت 5م تسلا. شاید میگه الان مخالف باشید، بله خیلی کارتا رو اذیت میکنه، ولی نسبت به اون ستایی که توی رنگ 1 تا 3 هستن به شدت کارت ضعیفیه که الان میریم جلو کامل بررسیش میکنیم. کارت شماره 4 بازی که
به نظرم خیلی خفنه رفقا. اکسیر کم، کارایی به شدت خفن، ایریای یا منطقه به شدت زیادی رو تحت پوشش قرار میده. کنون درسته با اومدن این اسپل جدید عملا کارایی نداره، ولی از اینفرنو تاوری که 5 تا اکسیر میدی و با یه زپ یا با یه بات کلن از راه از رده خارج میشه و کلن دیگه به کارت نمیاد، این کارت خیلی خفن تره. این کارت درسته هیت پوینت پایینی داره ولی خیلی خفن تر از اونه. جاینت و الکتر و جاینت و کل وین کاندیشن رو اگر شما اسپل نزنید همین کارت سرویس میکنه. بی برو برگرد. میریم سراغ سومین کارت بازی که اگر نرف نمیخورد شاید تمام بیلدینگ ها باید میرفتن جلو، لونگ مینداختن جلوش، اونم کارت بوم تاوره. نرفی هم که خورد چی بود؟ هیت اسپیتش کم شد رفقا، هیت اسپیتش کم شد. یعنی الان هیت اسپیتش ببینیم چنده؟ 1.8، یعنی هر نزدیک هر 2 ثانیه یه دونه بوم میندازه. قبلا هیت اسپیتش خیلی خوب بود، خب ولی بعد از اینکه نرفش کردن یه مقداری از متا خارج شد، با اومدن دگر دوباره به متا برگشت و یکی از کارتای خوب و خفن بازیه. کارت شماره 2 یا ساختمون شماره 2 بازی که هیچ نظری ندارم در مورد این کارت، یک بیلدینگ به شدت خفن، یه بیلدینگ که مستقیم میره رو تاور، یه چیزی مثل ماینر. شما فکر کن یک ماینری ول میکنی که از بغلش نیرو میاد بیرون، شما این بیلدینگ رو ول میکنی 4-5 تا گوبلی میاد راحت دفاع میشه، ولی با این یکی دو بار که دمیج بدی بعدش میتونی دو دفاع پوست حریفتو بکنی، چون هیت پوینتش هم هیت پوینت خوبیه. تو لول 15 نزدیک 1900 تا هیت پوینتش، نزدیک به 1900 تاست که این خیلی خوبه و میتونه خیلی حریفو اذیت بکنه. و اینم بهتون بگم چون منطقه زیادی رو تحت پوشش قرار میده، حتی تو زمین حریف هم میتونه وین کاندیشن رو برگردونه. بارها دیدی تو ترکیب خودم بالونو انداختم برگشته سمت مورتار، سمت گوبلین درین. و اولین بیلدینگ بازی که به نظرم خفن‌ترین بافترین بین بیلدینگ ها، خفن‌ترین و بافترین بیلدینگ و هیچ صحبتی هم راجبش نیست، ایکس بوه رفقا. هیت پوینت به شدت بالا، هیت پوینت چنده؟ 2000 و نزدیک 2400 تو لول 15. هیت پوینت به شدت بالا، ایریای به شدت بالا، یعنی شما تو زمین وسط زمینت میکاری از 3 تا 4 تا مونده به کاشی پول شروع میکنه نیروی حریف رو دمیج بده، دایرکتلی دمیج میده، یعنی مستقیم دمیج میده به تاور. و مهمترین پاشناشیل که نمیتونی بگیم، مهمترین ارزم به خدمتون نقطه قوتش هیت پوینتشه رفقا. هیت پوینتش به شدت خفنه، چه تو بحث اتک که میتونی سر پل بکاری و کلی اکسیر از حریف بکشی، کاری ندارم زد زیاد داره یا نداره، کاری اصلا اینا ندارم، ولی میتونی باش کلی اکسیر از حریف بکشی و اکسیر جلو بیفتی چون هیت پوینتش بالاست و ایریاش خیلی بالاه. دیدید ایکس پو پلیرها چجوری با این کارت تو دفاع بازی میکنن. یک بار دیگه تاپ 1 تا 10 رو میریم، اولی ایکس پو، دومی دریل، سومی بوم تاور، چهارمی کانون، پنجمی تسلا، ششمی مورتار، هفتمی اینفرنو تاور، هشتمی تومبستون، نهمی گوبلین کیج و دهمی کالکتور. اون 3 تا کارت دیگه که انتخاب نشدن فورنیس، گابلین هات و بربریان هات بی استفاده ترین بیلدینگ های بازیان. و یه نکته دیگه بهتون بگم، کانون کارت بیلدینگ نیست، کانون کارت تروپه، من چک کردم و الا قطعا اگر بیلدینگ بود میتونیم بگیم میتونست جای کارت سوم که بوم تاوره بگیره. بذارید حالا کانون کارت هم بهتون نشون بدم که خیالتون راحت باشه، حکایت اون بحث رویل دلیوری نباشه که بگید اسپل نبود و اسپله. نکنید رویل دلیوری اسپله. خب حالا اگه ما این کانون کارت انو پیدا کردیم، همیشه دم دستا. دیدید کارتی که نمیخواید همیشه دم دستتونه، کارتی که
میخوایدش پیداش نمیکنید. صد بار شاید از جلو چشم رد شده، نگاه دقت نکردم. بگم آه اینه، نکنی تروپه بچه ها، کرون کارت تروپه. این از این تاپ 10 که تایم ویدیو هم تقریبا معقول شد. بازم دارم میگم بابت این داستان اول ویدیوی خورده طاقت بیارید، شاید اونا هم خودشون خسته بشن بگن بذارید. خیلی مخلصتونم، فداتون بشم، یعنی مدد.